سلام، به برنامه اسرار کیهان از کانال علمی جزیره خوش اومدین. من سعید نظری هستم و قرار هستش امشب در این برنامه راجع به یک موضوع خاص و جذاب نجومی صحبت کنیم. آیا تا به حال فکر کردین که یک ستاره در حال مرگ چطور ممکنه یک اثر هنری زیبا رو در کیهان خلق بکنه؟ بله، امشب قرار راجع به یک گورستان ستاره‌ای به نام سحابی دنبل کوچک یا M76 صحبت کنیم. سحابی M76 جایی در اعماق صورت فلک برساوش و در فاصله حدود 3400 سال نوری از ما. حالا اگر موافقین بریم ببینیم درون این سحابی اسرارآمیز چه خبره. در 24 اپریل سال 1990 میلادی ناسا تلسکوپ فضایی هابل را به فضا پرتاب کرد. از آن زمان تا کنون هابل با تصاویر خیره کننده و داده‌های بی‌نظیرش نگاه ما به کیهان را متحول کرده. امسال در 34مین سالگرد این رویداد تاریخی، اخترشناسان با گرفتن تصویری شگفت‌انگیز از سحابی دنبل کوچک این مناسبت را جشن گرفتند. این تصویر تلسکوپ فضایی هابل از سحابی دنبل کوچیکه که در فاصله حدود 3400 سال نوری از زمین و در اعماق صورت فلکی برساوش قرار گرفته. نام این سحابی از شکل اون گرفته شده، ساختاری دولوبی از گازهای درخشان و رنگارنگ که شبیه به یک بادکنکه که در وسطش فشرده شده. درست مانند یک بادکنک در حال باد کردن، لوب‌ها در حال گسترش به فضا از یک ستاره در حال مرگ هستند که به صورت نقطه سفیدی در مرکز دیده میشه. تابش فرابنفش شدید از ستاره فوق داغ باعث درخشش گازها شده. رنگ قرمز نشان دهنده نیتروژن و رنگ آبی نشان دهنده اکسیژن است. سحابی دنبل کوچک، سحابی که به نام M76 یا NGC 650 و 651 نامگذاری شده و به نام یک سحابی سیاره نما شناخته میشه. اما صبر کنید، سحابی سیاره نما؟ بله، درست شنیدیم، سحابی سیاره نمای M76. حالا چرا بهشون میگیم سحابی های سیاره نما؟ یعنی رابطه‌ای بین این سحابی و سیاره ها وجود داره؟ نه اصلا، فقط به واسطه یه شکل ظاهرشون ما این نام رو روشون گذاشتیم. داستان از کجا نشأت میگیره؟ از اینجایی که در قرن 18 میلادی بود که اخترشناسان در اون زمان با تلسکوپ‌های ابتدایی خودشون وقتی به آسمان شب نگاه میکردن، گهگداری اجرامی رو میدیدن که به صورت توده‌های مه‌آلود ولی به شکل کروی در پشت چشمی تلسکوپشون دیده میشد و فکر میکردن این میتونه یک سیاره باشه چون شبیه به سیاره است. و بعدها ما فهمیدیم اینها یک سحابی هستند که به واسطه مرگ یک ستاره ایجاد میشن. از همونجا هم این اسم باب شد و دیگه بهشون میگیم سحابی های سیاره نما و اینجا سحابی سیاره نمای دنبل کوچک. این سحابی از یک حلقه تشکیل شده که به صورت یک ساختار میله‌ای مرکزی دیده میشه و دو لوب در دو سمتش قرار گرفته. جالبه، قبل از اینکه ستاره مرکزی به پایان عمر خود برسد، این حلقه گاز و غبار رو به فضا پرتاب کرده. احتمالاً این حلقه توسط تأثیرات ستاره همراه دوتای اون شکل گرفته باشه. این ماده دفع شده یک دیسک ضخیم از غبار و گاز رو در صفحه مدار ستاره همراه ایجاد کرده. اما نکته جالب اینجاست، چه بلایی سر ستاره همراه فرضی اومده. یکی از تصورات اخترشناسان اینه که این ستاره توسط فرایندی به نام آدمخواری ستاره‌ای یا هم نوخواری ستاره‌ای توسط ستاره مرکزی و ستاره اصلی بلعیده شده و ما الان نمیتونیم تو تصاویر هابل اون رو ببینیم و تنها چیزی که اتفاقا تو این عکس‌ها دیده میشه اون دیسک گرد و غباری هستش که در تصاویر ثبت شده.
ستاره اصلی در حال فروپاشی است و به یک ستاره کوچولوی سفید فوق‌العاده داغ تبدیل می شود. دمای این ستاره به حدود 250,000 درجه فارنهایت یا 140,000 درجه سانتیگراد میرسه. این یعنی 24 برابر دمای سطح خورشید ما. این کوچولوی سفید رو می توان به صورت یک نقطه نورانی در مرکز سحابی مشاهده کرد. دو لوب گاز داغ که از بالا و پایین کمربند یا همان حلقه مرکزی در حال فرار هستند توسط دیسک ضخیم فشرده شدند. این گازها با سرعتی بالغ بر 2 میلیون مایل در ساعت در حال حرکت به اعماق فضا هستند. برای درک بهتر این سرعت تصور کنید که میتوان از زمین به ماه رو در کمتر از 7 دقیقه طی کرد. این سرعت واقعا باور نکردنیه. این طوفان‌های ستاره‌ای به سرعت در حال شکافتن گازهای خنک‌تر و کندتری هستند که در واقع در مراحل قبلی ستاره شکل گرفتن زمانی که ستاره یک غول سرخ بود و اینها را به اعماق فضا پرتاب کرده بود. تابش فرابنفش شدید از ستاره فوق داغ باعث شده که گازها به این شکل درخشان بدرخشند. همانطور که در تصویر می‌بینید رنگ قرمز نشان دهنده نیتروژن و رنگ آبی هم نشان دهنده اکسیژن است. حالا بهتر به تصویر نگاه کنید. شاید جالب باشه عرض این سحابی حدود 5 سال نوریه. یعنی اگه با سرعت نور فقط از یک طرف این تصویر بخوایم به طرف دیگه اون سفر کنیم باید حدود 5 سال در راه باشیم. برای درک بهتر یادتون بیاد که نور در هر ثانیه حدود 300,000 کیلومتر رو طی میکنه. پس حالا میتونین تصور کنین که 5 سال نوری چه فاصله عظیمیه. اما این همه زیبایی و شگفتی تنها یک لحظه کوتاه در مقیاس کیهانیه. سحابی دمبل کوچک در حدود 15,000 سال دیگه ناپدید میشه. این در حالیه که سن منظومه شمسی ما 4 میلیارد و 600 میلیون ساله. بنابراین این سحابی درست مانند یک چشم به هم زدن در تاریخ کیهان میمونه. این واقعیت ما رو به فکر فرو میبره که جهانمون چقدر فعاله. هر رویداد کیهانی، هر ستاره‌ای در حال مرگ و البته هر سحابی درخشان داستان جذابی برای گفتن دارند. تلسکوپ فضایی هابل از زمان پرتابش تا کنون بیش از 1.6 میلیون رصد از بیش از 53,000 سوژه آسمونی را انجام داده و در نهایت داده‌های جمع‌آوری شده هابل منجر به انتشار 44,000 مقاله علمی تا کنون شده. این تلسکوپ یکی از موفق‌ترین و پربارترین مأموریت‌های فضایی در تاریخ علم بشره. جالبه که بسیاری از کشفیات هابل قبل از پرتاب اون پیش بینی نشده بودند، از جمله کشف سیاه‌چاله‌های فوق‌العاده عظیم در مرکز کهکشان‌ها، مطالعه اتمسفر سیارات فراخورشیدی، مشاهده و دیدن عدسی‌های بزرگ گرانشی توسط ماده تاریک یا حتی کشف انرژی تاریک و فهمیدن این که تشکیل سیارات در میان ستارگان مرسومه. هابل به تحقیقات خود در این حوزه‌ها ادامه خواهد داد و با قابلیت منحصر به فردش در رصد نور فرابنفش به بررسی پدیده‌هایی مانند رویدادهای منظومه شمسی، انفجارهای ابرنواختری، ترکیب اتمسفری سیارات فراخورشیدی و پدیده‌های دینامیکی در کهکشان‌ها می‌پردازد. و اما تلسکوپ فضایی جیمز وب برای تکمیل تلسکوپ هابل طراحی شده. نه جایگزین اون. میتونن با کمک هم با پوشش طول موجهای مختلف نوری به ما در درک جامع‌تری از کیهان کمک کنند. تحقیقات آینده هابل از فرصت همکاری با جیمز وب بهره مند میشه که در نور فروش سرخ به مشاهده جهان میپردازه. این پوشش ترکیبی از طول موجها به ما امکان میده تا تحقیقات پیشگامانه‌ای در زمینه‌هایی مانند دیسک‌های پروتوستاره‌ای، ترکیب سیارات فراخورشیدی، ابرنواخترهای غیر معمول، هسته‌های کهکشانی و به طور کلی شیمی و زیست جهان دوردست انجام بدیم.
صحابی دنبل نه تنها یک جرم باشاکوه در دوردست‌های ماست، بلکه به ما درک بهتری از عظمت و بزرگی کیهان میده. حالا ما در قرن 21 با استفاده از ابزارهای پیشرفته خودمون نظیر هابل و جیمز وب میتونیم به اعماق کیهان نگاه کنیم و راز اون دوردست‌ها رو برملا کنیم. هر جرمی که از پشت چشمی تلسکوپ یا همینجوری در آسمان شب دارید میبینید، نورش داره داستان جذابی رو از اعماق کیهان برامون روایت میکنه که حالا با استفاده از این ابزارهای پیشرفتمون میتونیم به اونها گوش بدیم. شما چی فکر میکنیم؟ به نظرتون چه اسرار دیگه‌ای در قلب کیهان نهفته است که هنوز نتونستیم اونها رو آشکار بکنیم؟ آیا میتونیم روزی به این سحابی‌های دوردست سفر بکنیم؟ یا اصلاً ما در این کیهان تنهاییم؟ ممکنه در پشت اتمسفر سیاره‌های فراخورشیدی روی این سیاره‌ها و سرزمین‌های عجیب غریب موجوداتی شبیه ما یا اصلا غیر از اینکه به ما شبیه باشن موجودات زنده‌ای وجود داشته باشن یا نه؟ حتما نظرات خودتون رو برام بنویسید. ممنونم. اینم از راز نجومی امشبمون که امیدوارم لذت برده باشید. ممنون که تماشا کردین. شب آروم و پرستاره‌ای رو برای همتون آرزو میکنم. تا برنامه بعدی در اسرار کیهان، کلی مراقب خودتون باشید. خداحافظ.